هر کس یک بار محصور افسون کویر شود، تا پایان عمر رهایش نخواهد کرد. سلام دوستان، الهام هستم و به کانال من خوش اومدید. همونطور که توی ویدیو قبلی هم گفته بودم، یه مدتی بود یه موضوعی ذهن منو درگیر کرده بود و اونم این بود که میدیدم که حالا چه سفرهایی که خودم داشتم، چه ویدیوهایی که از سفرهای دیگران میدیدم، این بود که اکثر مردمی که تو کل دنیا تو مناطق کویری زندگی میکردن و بومی اون مناطق بودن، اصولا رفتار و منش‌های یکسانی رو داشتن و حس کردم که شاید این رفتارها چیزی هست که کویر داره بهشون یاد میده و هیچ ربطی به فرهنگ و حتی مذهب اون افراد نداره. برای همین تصمیم گرفتم که خودم رو توی یک چالش قرار بدم و سعی کنم ببینم که آیا کویر اونها رو، اون در واقع آموزه ها و اون رفتارها رو آیا به من هم یاد میده یا نه. از دیروز یه سفری رو آغاز کردم. دیروز رو کامل توی کویر بودم و پیش یه آقای به اسم علی دیباچی بودم و حالا 2 ویدیوی قبلی رو اگر دیده باشید، ایشون تنها داره تو کویر زندگی میکنه، پیش ایشون بودم. اما از امروز با سهر خانم هستیم، قرار هست که 24 ساعت با هم دیگه توی کویر تنها باشیم و ببینیم که کویر برای ما چی داره. همراه همسفر ما باشید و بریم ببینیم که چه خبره. البته که قرار هست که خودمون اذیت نکنیم و تو کل سفر از اون ترفندها استفاده کنیم. امیدوارم اتفاق خاصی برامون نیفته و لذتشو ببریم. همینطور شما با ما همراه باشید، حتما سابسکرایبمون بکنید، حمایتمون بکنید و ما رو به دوستانتون معرفی بکنید. مرسی از حمایتتون. ببینیم چه خبره. برای اینکه زودتر از این چالش نتیجه بگیرم، تصمیم گرفتم وسط تابستون رو برای این سفر انتخاب کنم. اما باید تا قبل از اینکه هوا خیلی گرم بشه خودم رو برسونم یه جایی که توی ظهر بتونم از گرما در امان باشم. این همون مسیری که دیروز موقع اومدن نتونستم فیلم بگیرم. رد لاستیکم کاملا پاک شده، خیلی خطرناک، راحت میشه گم شد. خب بالاخره من رسیدم اینجا و خیلی جای خفن و باحالیه. فکر کنم هلوش دمای 45 درجه است ولی خب اینجا جای خوبیه و اصولا حالا خود محلیام ازش استفاده میکنن. یکی از چیزایی که تو این سفر باید حواسم بهش باشه مصرف بنزینه. پس نباید بی خودی کولر روشن کنیم. از طرفی قرار شد از ترفنده استفاده کنیم. پس میخوام داخل ماشین رو مثل اتاق علی آقا خنک کنم. ماشین رو در جهت باد پارک میکنم، 2 پنجره رو باز، یه دونه شالم خیس میکنم و کولرمو درست میکنم. دما تقریباً به 56 درجه رسیده. مثل اینکه کولرم هم خوب جواب داده. بعد از اینکه ناهارمو خوردم، قبل از غروب آفتاب باید خودمو برسونم بالای رمل‌ها، چون شب جای خوبی برای موندن توی درخت‌ها نیست.
برای اینکه راحت‌تر روی ریک‌ها حرکت کنم باید هم باد لاستیک‌ها رو بیشتر از نرمال کم کنم، هم از دنده کمک استفاده کنم. ماشین گیر کرد توشه و درش بیام چون هنوز جام جای خوبی نیست. هنوز جای خوبی برای کم نیست. اولین باری که تنهامو توی شن گیر کردم. یادم افتاد به یکی از سفرام که به کویر مصر داشتم. توی شن گیر کرده بودم و سید بهم میگفت خودت ماشینتو در بیار. شاید یه روزی یه جا تنها بودی، حداقل بدونی باید چیکار کنی. فقط همینو کم داشتم. ماشینم گیر کرد اینجا. بادم هنوز زیاده و جامم مناسب نیست که هنوز که بتونم کمپ کنم. بعد زودتر درش بیارم که خودم برسونم یکم بالاتر. بریم درش بیاریم. خدا رو شکر خیلی جدی نبود. وقتی رسیدم دیگه غروب شده بود. یه روز گرم رو با چالش‌های اون از سر گذرونده بودم. اما چالش اصلیم تازه تا شروع می‌شد و برای اولین بار می‌خواستم شب رو تنها توی کویر بمونم. توی کویر زیاد موندم اما تنها نه. فکرش نمی‌کردم امروز اینجوری پیش بره. فقط می‌خواستم یه چند تا چالش رو امتحان بکنم، اما واقعا این کویره که تصمیم میگیره که باید چه اتفاقی بیفته و چی یاد بگیری. هر لحظه که میگذشت ترس جاشو به آرامش میداد.
همونطور که خورشید نورش رو از توی آسمون جمع می‌کرد که بره، منم توی آسمون دنبال دوستای قدیمی خودم میگشتم. خیلی خوب شده. داغه. کم نمکم بهش بزنم. صدای چی بود؟ فکر کنم تنها بودن خیلی روم از سر گذاشت، ترسیدم. دوتا روباه بودن که فکر کنم بوی غذا رو فهمیدن اومدن دنبال غذا، ولی من ترسیدم یه لحظه. تازه امشب میخوام اینجا بمونم. نمیدونم. ماشین من متولد سال 2003 هستش. یه ماشین قدیمیه، اما خب قصد دارم به زودی بازسازیش کنم. احتمالاً فضای پشتش رو تبدیل به یه نیمه کمپر بکنم. اما خب تا اون موقع حیفم اومد که تو این هوا برم و توی چادر بخوابم. واسه همین کیسه خوابم رو آوردم و پشت ماشین توی وانت خوابیدم. من وقتی که نوجوان بودم عاشق نجوم بودم، واسه همین هم اسمم الهام نبیولا گذاشتم. و اولین بارم که اومدم کویر برای دیدن آسمون اومدم و همین شد که عاشق کویر شدم. امشبم که آسمون پر ستاره است. نمیدونم کویر چی داشت که من الان 20 سال دیوانه اونم و جوری منو مجذوب و مدهوش خودش میکنه که حرفی برای گفتن برام نمیذاره. اونقدر خسته بودم که مثل یه بچه خوابم برد. اما صبح با طلوع آفتاب به سرعت از ریگزار خارج شد. خب
بالاخره 24 ساعت چالشی ما تموم شد و داریم از کویر برمیگردیم. ولی خب دیشب یه اتفاقی افتاد که من خیلی دلم برای لوت تنگ شد، مخصوصا برای حاج عظیم. و با خب متاسفانه الان تابستونه، وسط تابستونه و گرم هوا. برای همین تصمیم گرفتم که توی قسمت بعدی بیام که هم بهتون بگم چه اتفاقی افتاد دیشب، همین که قصه سفرم به لوت رو که حالا توی چندین سفر بود که حالا توی سالهای گذشته بوده، ولی خب قصه سفرم به لوت با حاجی رو براتون تعریف کنم. مرسی از حمایتتون، مرسی از اینکه با من بودید و حمایت کردید. همچنان لطفاً این حمایت رو حفظ بکنید. توی قسمت بعدی حتما پر انرژی تر برمیگردم. مرسی از شما.